میدونی داستان این انگشتی که همه ممکنه تو هر شرایطی ازش استفاده کنن چیه؟ خب اگه فکر میکنی مفهوم این انگشت یوهویی از آسمون نازل شده، باید بگم که چرا همچین فکری کردی؟ این ماجرا برمیگرده به یکی از طولانی ترین جنگای تاریخ اروپا، جنگی که 100 سال طول کشید و سرنوشت یه قاره رو عوض کرد. طرفین دعوا هم انگلیس و فرانسه بودن. سلام ارادت، من داریام، همون که راستشو میگم، به داریافک خوش اومدی. خب حالا داستان از کجا شروع شد؟ انگلیس و فرانسه از اون موقعی که زمین و قدرت حرف اولو میزد همیشه با هم مشکل داشتن، اما جرقه این جنگ زمانی خورد که شاه انگلیس ادعای سلطنت فرانسه رو کرد. یعنی چی؟ یعنی گفت آقا من باید پادشاه فرانسه هم باشم. بعدش هم فرانسه گفت یه پادشاه این باش بابا. منظورش نقشه انگلیس بود که با دستش بهش اشاره کرد. این وسط پادشاه انگلیس کیه؟ شازده ادوارد سوم. این مشکل داره. خب خودت که میدونی این خم میشه، این خم میشه، این یکی خم نمیشه. این یعنی چی؟ خراب سرم تصادفه دیگه. داستان این شازده که مثل کیش و چین نبود. این آقا چون مامانش فرانسوی بود میخواست پادشاه فرانسه هم بشه. به خاطر همین ماجرا یک قشقرقی راه افتاد که بیشتر از یه قرن طول کشید. این جنگ 116 ساله از سال 1337 میلادی شروع شد و تا سال 1453 ادامه داشت. تو دل این جنگ 3 تا نبرد بزرگ به نامهای نبرد کریسی تو سال 1346، نبرد پویتییز تو سال 1356 و نبرد آجینکوت تو سال 1415 به وقوع پیوست. شاید واسه جالب باشه که بدونین تو 2 تا نبرد کریسی و پویتیس که جنگ شدت گرفت دلیلش دخالت فرانسه واسه حمایت از شورش‌های داخلی انگلیس بوده. البته ناگفته نمونه که انگلیس هم حسابی از خجالت فرانسه در اومد. جدا از مسئله تاج و تخت، این 2 تا کشور سر یه منطقه خیلی حساس به اسم فلاندرز هم دعوا داشتن. اونجا پر از کارخونه‌های تولید پارچه بود که انگلیس نمیخواست این منطقه دست فرانسویا بیفته. تو این جنگ همه چیز به شمشیر و شالیه ختم نشد. یه نیروی مخفی وارد بازی شد که تا فرانسه دید به خودش ترسید. نیرویی که اومد بازی رو هتریک کرد. کماندارای انگلیسی رو عرض میکنم. این افراد واقعاً ماشینای کشتار بودن. کماندارها به قدری قدرتمند بودن که میتونستن زره سنگین شوالیه‌های فرانسوی رو از فاصله که حتی به ذهنت هم نمیرسه مثل آب خوردن پاره کنن و شوالیه‌های فرانسوی رو مثل گوش کوبیده پهن زمین کنن. حالا میخوام علت خاص بودن این کمان و کماندارا رو بگم. این کمانها از چوب درخت سرخدار ساخته میشد که میتونست تیر رو با سرعتی پرتاب کنه که زره های آهنی پاره بشه. از اون ورم انگلیسی‌ها کمانداراشون از 7 سالگی تعلیم میدادن، چون کشیدن زه کمان نیاز به قدرت خیلی زیادی داشت، جوری که خیلیا بعد از سالها تمرین شکل استخونشون تغییر میکرد. خلاصه که علیرغم برتری عددی شوالیه‌های فرانسوی تو جنگ، انگلیس با تکیه به قدرت کمانداراش تونست به فرانسه غلبه کنه. از اینجا بود که وحشت فرانسوی‌ها از این کماندارا شروع شد و باعث شد به این ماجرا واکنش نشون بدن. اما لطفاً قبل از اینکه بگم عکس العملشون چی بود، لایک و کامنت و سابسکرایب و شیر یادت نره. دمت گرم. فرانسوی‌ها واسه واکنش به انگلیسی‌ها یه تهدید وحشتناک رو به کار گرفتن که گفتن هر کمانداری که دستگیر بشه انگشت وسطش رو قطع می‌کنیم. حالا سوال اینجاست که چرا انگشت وسط؟ چون اون زمان واسه کشیدن زه کمان حتما باید از 2 تا انگشتشون استفاده می‌کردن. انگشت وسط و انگشت اشاره. بدون این 2 تا فراموشش کن، چون اگه این انگشت قطع بشه دیگه کار تمومه و نمیتونی تیراندازی کنی، نمیتونی آفساید رو توضیح بدی. یعنی فقط دروازه‌بان باشه، یک نفر باشه، اون رو میگن آفساید. همیشه باید به غیر از دروازه‌بان نفر دیگری بین خط دروازه و مهاجم باشه، یعنی 2 نفر باید. همه کماندارای انگلیسی با شنیدن این تهدید در حالی که تو آستانه یه نبرد بزرگ بودن ترس وجودشون رو گرفته بود، چون میدونستن اگه دستگیر بشن دیگه نمیتونن به خونه برگردن و تیراندازی کنن. اما خب قهرمان این داستان به اسم آرتور یه جور دیگه فکر میکرد. آرتور یک کماندار تازه کار بود، اما مهارتش حرف نداشت.
شب قبل از نبرد همه ترسیده بودن، اما آرتور گفت اونا میخوان انگشتامون رو قطع کنن، بهتره اول ببینن ما با همین انگشتا چه بلایی سرشون میاریم. با شروع شدن نبرد آجینکوت، فرانسوی‌ها با یه ارتش بزرگ اومده بودن، در حالی که انگلیسی‌ها تعدادشون خیلی کمتر بود. وقتی فرانسوی‌ها با زره‌های سنگین و کلی غرور به سمت انگلیسی‌ها حمله کردن، آرتور و کمانداراش اولین دسته تیر رو پرتاب کردن و این شالیای فرانسوی بودن که مثل برگای پاییزی رو زمین میافتادن. بعدش هم با هر بار تیراندازی این فرانسوی‌ها بودن که کم و کمتر میشدن. بعد از پیروزی انگلیسی‌ها تو این جنگ، کماندارا یه حرکتی کردن که به یه افسانه تبدیل شد و هنوزم که هنوز این حرکت تو سراسر دنیا جریان داره. همه کماندارای انگلیسی انگشت وسطشون رو به سمت فرانسوی‌ها بلند کردن. یعنی ما هنوز اینجاییم و هنوز میتونیم تیراندازی کنیم. بعد از این نبرد، فرانسه سالها توی شوک بود. انگلیس هم تونست بخشای بزرگی از خاک فرانسه رو تصرف کنه و اونو تحت فشار بذاره. شوالیه ها هم دیگه مثل قبل نماد قدرت مطلق نبودن، چون انگلیس نشون داد که تکنولوژی و استراتژی میتونه ارتشای بزرگ رو نابود کنه. خلاصه که اگه دیدی کسی این حرکت رو انجام میده، بدون که پشت این جست یه داستان از شجاعت و قدرت و یه جور طعنه به دشمن وجود داره. داستان کماندارایی که با یه انگشت ساده به دنیا گفتن تا خون در رگ ماست زورمون زیاده. با اینکه امروزه این انگشت معانی مختلفی تو سراسر دنیا پیدا کرده، اما من سیر تا پیاز ماجرا رو گفتم. اما سوال اینجاست، به نظرت این داستان واقعیه یا فقط یه افسانه باحاله؟ حتما نظرت رو تو کامنت ها به هم بگو که جوابش رو بهت بدم. اینجا راستش رو بهت میگم.